سرخط مهمترین خبرها: افزایش خودکشی میان زنها در تاجیکستان، نرخ سوزشواری دیگر باره بالا رفته است و روسیه به شورای اروپا دیگر گزارش نمی‌دهد. درود بینندگان عزیز، برنامه نوید بامدادی است که با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان از استودیوی دوشنبگی رادیوی آزادی تقدیمتان می شود. امروز 10 آگوست است. در 6 ماه اول سال جاری 109 زن در تاجیکستان دست به خودکشی زده است. هلالبی قربانزاده رئیس کمیته کاربازان و عائله ضمن نشست خبری در دوشنبه گفت آمار خودکشی زنان نسبت به همین دوره سال گذشته 6 حالت بیشتر است. به اطلاع این نهاد زنها با سبب‌های گوناگون از قبیل شرایط وزنین مادی، بیماری‌های روحی و مناقشه‌های خانوادگی دست به خودکشی زدند. افزایش خودکشی میان زنان در حالی است که تاجیکستان قانون درباره مبارزه با زورآوری در عائله را قبول کرده است و برنامه دولتی پیشگیری از زورآوری در عائله برای سال‌های 2014-2023 نیز عمل می‌کند. طی یک هفته اخیر نرخ سوزشواری از جمله گاز مایع و بنزین در تاجیکستان بالا رفته است. ارزش 1 لیتر گاز مایع در بعضی نقطه‌های سوزشواری تا 4 سوم 80 درم و حتی بیشتر از آن نرخ گذاری شده است. در هفته‌های پیش ارزش 1 لیتر گاز مایع 4 سوم 30 درم و اول‌های ماه آگوست 3 سوم 70 درم بود. بر اساس گزارش نوی برنامه آذوقه سازمان ملل که نرخ محصولات را در بازارهای تاجیکستان پیگیری می‌کند، نرخ‌های میانه سوزشواری از جمله بنزین و گاز مایع در مقایسه با هفته گذشته تا 12% بالا رفته است. این نهاد گفته است سبب‌های افزایش نرخ سوزشواری را با تکیه به نقل صاحبکاران به بالا رفتن ارزش آن در دولت‌های استحصال کننده ارزیابی نموده است. افزایش نرخ سوزشواری تاثیر خود را به دیگر بخش‌ها از قبیل نرخ محصولات نیاز اولیه می‌گذارد. به اطلاع رسمی در نیم ساله اول سال روان به کشور بیش از 450,000 تن محصولات نفتی وارد گردیده است. این نوع محصولات اساساً از روسیه، قزاقستان و ترکمنستان به تاجیکستان وارد می‌شود. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چه حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی به محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. در دهه سری اوسه شهر کولا بینای فرهنگی بیکار که قبلا مورد استفاده ورزشکاران قرار می گرفت اکنون به تعمیر نیاز دارد. در این بنا که ورزشکاران مشق و تمرین می‌کردند در ماه دکبر به طور ناگهانی دستوری خالی کردنش از سوی مقامات صادر شده است. در این باره همکارم محمود جان رحمتزاده گزارش می‌دهد. رئیس دانشگاه دنغره در چهارچوب یک اقدام برای بلند برداشتن سواد و دانش از استادان دیکتن گرفته است. در میان شرکت کنندگان مدیران فاکولته ها و نامزدهای علم نیز بودند. مسئولین دانشگاه بر این نظرند که گرفتن دیکتنت همچون وسیله تکمیل اختصاص خدمت میکند و نشان دهنده دانش یا کمبودی آن نیست. دیکتن و دیگر سنجش هایی که می شود این یک تکمیل دهی است. چه بزرگان ما میگن که از گهواره تا به گور دانش آموز. در پیروی به همین سخنهای بزرگمان ما نمیتوانیم که تنها بعد از دیپلم گرفتن، پروفسور شدن، نامزد شدن گویم که دیگر به همین کار جنبست است. این اقدام باعث بحث و اختلاف نظرها میان کارشناسان و استادان شده است. منتقدان چنین تمرین را تحقیر برای آموزگاران عنواندار می‌دانند. آنها دیکتن را به عنوان یک تهوین و نه اقدامی برای افزایش دانش و توانایی‌ها می‌دانند. این بار اول نیست که در دانشگاه‌های کشور از آموزگاران دیکتن گرفته می شود. در سال 2016 تمرین دیکتنتی مشابه در دانشگاه کلاب انجام شد. آن وقت رهبریت دانشگاه سطح دانشی 300 استاد را آموزش کرد. در نتیجه چندین معلم به دلیل درک دانش پایین از دانشگاه اخراج شدند. اما رئیس دانشگاه دنغره از اخراج شدن یا نشدن آموزگاران بعد گرفتن دیکتن چیزی نگفت. تنها اشاره کرد که خود آموزگاران بهای دیکتنتشان را میدانند. فقط دیکتن یعنی قبول شد یا قبول نشد، همه قبول شد. حالا در دانشگاه دنغره بیش از 9000 دانشجو تحصیل میکند. شکرالله خیرزاده 6 ماه پیش کار خود را آغاز کرد و از آن زمان تغییرات ساختاری را به اجرا درآورد. تا آمدن خیرزاده در دانشگاه 12 فاکولته فعالیت داشته است. حالا از این 12 فاکولته 5 تای آن بر هم 7 تای آن فعالیت دارند. در وقتی که تجدید ساختار کردیم و بعضی
فاکولتت‌هایی که با طلبات نظامنامه جوابگو نبود با فاکولتت‌های دیگر متحد کردیم، یعنی از 12 خیلی که سوال بود با 5 فاکولتت آورده رسوندیم و در همینجا انتخاب و جابجاگذاری کادری شد. دانشگاه دنغره سال 2012 در زمینه دانشگاه کشاورزی تاجیکستان تأسیس یافته است. محمود جان رحمتزاده، آزادی، دنغره. ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه طرح تغییر ایلوه ها را به حالت نظامی و فوق‌العاده به دومه دولتی ارسال کرده است. در تغییر ایلوه ها آمده است که روسیه در حالت های نظامی و فوق‌العاده به شورای اروپا درباره رعایت‌شوی حقوق انسان اطلاع نمی‌دهد. ماه مارس سال گذشته روسیه را به دلیل حمله به اوکراین از شورای اروپا خارج کردند. بعد آن روسیه چند کنونسیون شورای اروپا از جمله درباره حقوق انسان را بیکار کرد. سناتور آمریکایی باب منندز در مراجعتش به پرزیدنت قرقیزستان گفته است در دور زدن تحریم ها به روسیه کمک نرساند. در این باره صدای آمریکا خبر می‌دهد. این سناتور در نامش به عنوان صادر جباروف پرزیدنت قرقیزستان تذکر داده است که عملیات صادرات و واردات قرقیزستان با روسیه بعد حمله روسیه به اوکراین افزوده است. سناتور علاوه کرده است که مقامات قرقیزستان این تجارت را نظارت نمی‌کنند و عملاً به شریک روسیه تبدیل شدند. باب منندز از قرقیزستان دعوت کرده است که سرپیچی از تحریم ها را تحقیق و از انتقال غیرقانونی محصولات به روسیه توسط این کشور پیشگیری کند. وی همچنین به مسئله حقوق انسان در جمهوری قرقیزستان دخل کرده گفته است حکومت عمل کننده این کشور بارها حقوق روزنامه‌نگاران و رسانه‌های مستقل را پایمال کرده است. ماه می سال جاری وزارت تجارت ایالات متحده آمریکا نامگوی شرکت‌های را نشر کرد که برای حمایت از مجموعه صنعتی نظامی روسیه تحریم شدند. بخش یک روز تاریخ را همکارم خیرمان بخازاده تقدیمتان می‌کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 10 آگوست را فرا می‌گیرد. 10 августи соли 1990 аввалин ҷаласаи ҳизби демократии тоҷикистон таҳти раҳбарии Шодмон Юсуф баргузор шуд. ҳизби он замон бо нуфузи мухолифи ҳукумати шӯравӣ дар тӯли 10 солаҳо бо тағйироти стратегиву буҳрони раҳбарӣ рӯбарӯ шудааст. баъди зиндонӣ шудани раҳбари собиқадори ҳизб Муҳаммад Рӯзии Искандаров мавқеи ин ташаккули сиёсӣ заифтар шуд ва ба яке дигар аз ҳизбҳои рӯ ба ҳукумат табдил гардид. 10 августи соли 2017 бар асоси ислоҳот ба кодекси одоби варзишгарон ба варзишгарони тоҷик доштани риши баланд ва пӯшидани либоси мазҳабӣ манъ шуд. чанд сол пеш аз ин Парвиз Турсунов бозигари тими Хайри Ваҳдат ба далели риши дарозаш ба сабқати футбол роҳ дода нашуд ва ин баҳси зиёдеро ба по кард. фаъолон ин қарорро иқдоми дигари мақомоти тоҷик барои маҳдуд кардани озодиҳои виҷдон маҳкум карданд. дар тоҷикистон 10 август рӯзи варзишгарон аст. дар ин кишвар даҳҳо намуди варзиши касбӣ таълим дода мешавад, вале барои дастёбӣ ба қуллаҳои баланди варзишӣ мутахассисон аз камбуди шароити мусоид ва зарурати маблағгузории шоиста ба варзиш мегӯянд. иди касбӣ муборак. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی تا 113 و $100 آمریکایی باشد تا 1097 سامان ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، مهلت جدا شده برای برنامه نوید به انجام رسید. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشان azadi.org و azadi.mobi پیدا کنید. فردا در همین وقت و ساعت شما را انتظاریم. خدا نگهدارتان.